سلام، امیدوارم که حال شما و عزیزانتون خوب باشه. من دکتر عارفیان هستم و شما در حال تماشای نهمین قسمت از مجموعه تله‌های زندگی هستید. در ادامه سفرمون به اعماق ناشناخته‌های روان امروز می‌خوایم به اون جایی سر بزنیم که توی اون آدم‌ها خیلی نگران هستن. نگران از این که مبادا اتفاق بدی بیفته، مبادا حالشون بد بشه، مبادا بیمار بشن، مبادا عزیزانشون بیمار بشن یا بیماری زمینه‌ای داشته باشن. اونجایی که آدم‌ها نگران اینن که مبادا بهشون حمله بشه، ازشون دزدی بشه. در واقع میخوایم جایی بریم که اختلالات روانی مثل جنرال انگزایتی دیزوردر یا همون اضطراب فراگیر، هراس‌ها، پنیک‌ها و فوبیاها، همینطور OCD توی اون زیاده. با ما همراه باشید. امروز میخوایم در مورد آسیب پذیری، یعنی دومین طرحواره طبقه دوم، صحبت بکنیم. طبق معمول قبل از شروع صحبتمون میریم سراغ مقدمه ها. همینجور هر بار یه دونه مقدمه داره به مقدمه هایی که من میگم اضافه میشه. مقدمه اول که میدونید چی هستش دیگه، صحبت ها رو برای خودشناسیمون و افزایش بینش و آگاهیمون نسبت به روانمون بشنویم و دنبال بکنیم، نه برای اینکه دیگران رو بشناسیم، شخصیت شناسی بکنیم، قضاوت بکنیم، نه. و دومین مقدممون هم که جدیداً اضافه شده به مقدمه های ثابت این بودش که طرحواره نشانه اختلال روانی نیست. و سومین مقدمه هم این که طرحواره ها، هر کدوم از طرحواره ها در یک طیف وسیع قرار می گیرند و میتونیم واقعا اینو بگیم هر انسانی اینقدر منحصر به فرد هست که به گونه خاص خودش ممکنه علائمی و نشانه هایی داشته باشه که دیگرانی که اون طرحواره رو دارن نداشته باشن. خب طبق معمول از اون مفهوم کلی شروع میکنیم در مورد طرحواره صحبت کنیم که اصلا این طرحواره آسیب پذیری چی هستش. ماهیت و مفهوم زیربنایی طرحواره آسیب پذیری احساس ترسه، احساس اضطرابه. این ترس نسبت به یک اتفاق و یک فاجعه قریب الوقوع هستش که هر لحظه ممکنه رخ بده و فرد اینجور ارزیابی میکنه که من امکانات و توانایی مقابله کردن با این رو ندارم. اما این ترسه و این نگرانیه میتونه توی 4 حوزه طبقه بندی بشه. حوزه اولش سلامتیه که فکر میکنم شایع ترینش هم همین باشه، یعنی فرد نگران سلامتی خودش و عزیزانشه. مبادا یه اتفاق بد بیفته، مبادا حال این بد بشه، مبادا این نشانه‌ای که من خودم دارم نشانه یک بیماری خیلی جدی باشه. توی همچین مواردی فرد دائما در حال چکاپ کردن و پزشک رفتن و سرچ کردن و بررسی کردنه و این جمله هم جمله اساسی این افراده که اگر این باشه چی؟ مثلا یه احساس درد توی قفسه سینه‌اش داره، اگر سرطان ریه باشه چی؟ یعنی فاجعه بارترین مدل ممکن رو در نظر میگیرن. توی افرادی که طرحواره آسیب پذیری دارند ذهنشون به شدت نگران و متمرکز بر علائم سلامتی و بیماریه، چه در خودشون چه در دیگران. حالا در ادامه بیشتر صحبت میکنیم. مدل دوم تله آسیب پذیری در حوزه امنیت و خطر هستش، یعنی فرد خیلی کلی بخوایم بگیم دنیا رو جای سیف و امنی اصلا نمیدونه و اینجور تصور میکنه که هر لحظه ممکنه یه نفر نیت سوئی داشته باشه، آسیبی به من برسونه، یه چیزی از من بدزده یا اینکه به هم حمله بکنه. بنابراین همیشه من باید مراقب باشم. مراقب خصوصا افراد مشکوک، آدمای مختلف، توی خیابون که راه میرم، توی جامعه که هستم، به شدت باید مراقب باشم. هر لحظه ممکنه یه نفر با نیت سوئی به سمت من بیاد، بهم حمله کنه، دزدی بکنه. حوزه سوم و چهارم حوزه فقر و نگرانی در مورد پول هست.
مبادا شغلمو از دست بدم، بیمه‌مو از دست بدم. و گفتم این نگرانی همیشه میره تو اون حالت فاجعه پنداری. و مورد چهارم هم از دست دادن کنترل. یه مراجع دیگه من داشتم این حملات پنیک تجربه کرده بود، حالا به خاطر موقعیتی که داشت، استرسی که تجربه کرده بود. حملات پنیک هم این مدلی هن که یهو ضربان قلب بالا میره، یهو انگار کنترل خودت رو از دست میدی، نفس میزنی و خیلی تجربه ترسناکیه برای فرد. یعنی احساس میکنه که الانه که دیگه بمیرم. توجه بکنید توی همه اینها 2 مؤلفه ثابته، اون 2 که در تعریف کلی طرحواره گفتم. 1 پیشبینی اتفاق فاجعه بار قریب الوقوع و 2 من توانایی مقابله کردن و کنترل کردن اون اتفاق رو ندارم. پس باید چیکار کنم؟ هوشیار باشم، توجهمو جمع کنم، مبادا این اتفاق برام بیفته. اینقدر توجهمو جمع بکنم مبادا تو خیابون کسی به من حمله کنه. اینقدر توجهم رو جمع بکنم، به پزشکای مختلف مراجعه بکنم که چی؟ مبادا این ویروس رو گرفته باشم، این بیماری رو بهش مبتلا شده باشم، مبادا از کار بیکار بشم، مبادا دچار حمله پنیک مثلا یا یه حالت ترس و جنون بشم و نتونم خودم رو جمع بکنم. قبل از اینکه صحبتامون رو ادامه بدیم تا اینجا، اگر فکر میکنید این ویدیو به درد دوستان آشنایانتون میخوره، حتما باهاشون به اشتراک بذارید. خب وقتی داریم در مورد ریشه های تله آسیب پذیری صحبت میکنیم، در واقع 2 هم نمیتونیم به 3 شاخه تقسیمش بکنیم. 2 مربوط به خانواده بشه. پژوهش ها جدیدن نشون دادن که جامعه هم و شرایط اجتماعی اقتصادی هم روی این تله و تله بدرفتاری، حالا اونجا من نگفتم، اینو اینجا اضافه میکنم، جامعه روی این 2 میتونن تأثیر بذارن. خب اولین مدلش خیلی واضحه، اینه که فرد والد، مراقب، پدر مادری داشته که اونها خودشون تله آسیب پذیری داشتن. در واقع به عبارت دیگه این تله به شدت یاد گرفتنیه و اکثر افراد یاد گرفتند که مثلا خیلی مراقب سلامتیشون باشن. البته یه چیزی بیشتر از مراقبت، نگران سلامتی خودشون عزیزان باشن، نگران امنیت باشن، نگران مسائل مالی باشن، نگران از دست دادن کنترلشون باشن. اینا از والدین یاد گرفتن، یعنی پدر یا مادر خودشون یکی از این طرحوارا رو داشتن. یا اینکه پدر و مادر خیلی مراقب بودن، مراقب فرزند. جمله اصلی پدر مادر به فرزند همیشه این بوده: احتیاط کن، خیلی احتیاط کن، خیلی مراقب خودت باش. میای غذا بخوری دستاتو بشور، نکنه با دست کثیف بیای. میری بیرون احتیاط کن، یکی نیاد تو رو بدزده. از خیابون که میخوای رد بشی 200 بار این طرف و اون طرفتون اصلا نرو، از خیابون رد نشو، بذار یه بزرگتر بیاد، تا سر کوچه هم نرو، هر چیزی خواستیم زنگ میزنیم بگیرن برامون بیارن. غریبه دیدی نکنه یه وقت باش حرف بزنی بهش، نکنه یه چیزی بگیری از غریبه. این نکته خیلی مهمه. یه وقتی ما داریم آموزش میبینیم یا آموزش میدیم به کودکانمون یا گرفتیم از والدینمون، خب این خوبه. اما یه وقتی این تصور در ذهن کودک شکل میگیره که محیط امنی نیست، یعنی اینجوری که اگه قبل از غذا خوردن دستامو نشورم فاجعه پیش میاد، مردم دیگه، تمامه. تو خیابون اگر یه غریبه دیدم باش حرف بزنم دیگه تمامه، زنده به خونه نمیرسم. این جنس هستش که میشه ریشه طرحواره آسیب پذیری. این جنس از نگرانی، یعنی واقعا کودک به این باور برسه که من در یک دنیای سیف و امن زندگی نمی کنم. این نکته رو داشته باشید. برای مورد بعدی هم دوباره میخوایم به این برگردیم. مورد بعدی که خیلی خیلی جالبه اینه که کودک احساس ناامنی میکنه، اما والد آنگونه که باید، حالا چه به صورت امن چه غیر امن، به کودک احساس آرامش نمیده. خب کودک نیاز داره این آرامش رو از والد بگیره دیگه. حالا اینجا یه کودک احساس نگرانی میکنه، مثلا از چی؟ اگه
کار بد انجام بدی میبریمت آمپول بزنه دکتر. بابا یا مامانه میگه ببین اگه سر و صدا کنی من میرم بیرون گرگ منو بخوره. خب اینجا چه اتفاقی برای کودک میفته؟ کودک اینجور فکر میکنه که پشت در این خونه 20 تا گرگ گرسنه با دندونای تیز همجور خون از لب و لوچشون میچکه وایسادن که بابا بره بیرون، مامان بره بیرون، گرگ اینا رو خورده، تموم شده رفته. این میشه احساس ناامنی. اینجاست که اون باوری که دنیا امن نیست در کودک اینجا شکل میگیره و اون امنیتی که نیاز داره رو از مراقب خودش دریافت نمیکنه. این نکته مدل جالبیه که کاش که ما بتونیم اینو به همه بگیم. نوع بعدی که توی این طرحواره و طرحواره بدرفتاری وجود داره اینه که این طرحواره میتونه از طریق جامعه، شرایط اقتصادی و اجتماعی هم در فرد ایجاد بشه. کودکی که در جامعه‌ای داره زندگی میکنه که نگرانی پدرش همش مسائل مالیه، اینقدر تورم بالاست و اینقدر این کودک نمیتونه چیزایی که میخواد و هر بار میگه من این میخوام، باباش میگه پول ندارم، وضع مالیمون خرابه، که این کودک احساس امنیت در این دنیا نمیکنه. یا اینکه توی یه جامعه بیماری مثلا یهو خیلی شایع بشه، یه نفر مهاجرت بکنه به یه کشور دیگه، حالا نه لزوما آمریکا، یه جای دیگه، و دائما نگران این باشه که من توی این کشور تنهام. حالا وقتی مثلا تو شهر خودم بودم خب یه جام گیر میکردم، خالم بود، دایم بود، عمم بود. الان من اینجا تنهام. اگر نیاز مالی داشته باشم حتی بابام نمیتونه برام پول بفرسته به این سرعت. اگر مریض بشم کسی نیست یه سوپ برام درست بکنه. پس باید چیکار کنم؟ مراقبت. دائما مراقب این باشم نکنه این اتفاق بیفته، نکنه اون اتفاق بیفته. بریم سراغ آخرین موضوعی که میخوایم در موردش صحبت بکنیم، یعنی اینکه طرحواره آسیب پذیری در روابط بین فردی چه مدلی خودشونو نشون میدن. اینجا یه مقدار قضیه قرار جالب تر بشه. اولین مدلش اینه که آدم‌هایی که این طرحواره رو دارن معمولاً به این راحتی وارد رابطه نمیشن، چون دو تا ویژگی دارن. یک، بسیار سختگیر هستند، به این راحتی به کسی اعتماد نمی کنن، و دوم کنترلگر هستن. این کنترلگری رو میذارم در ادامه صحبت میکنیم در موردش. اما به این راحتی به کسی اعتماد نمی کنن، یعنی یهو ممکنه اون دیت اولی که برای آشناییه برای اینا تا دیت دهم طول بکشه و همچنان تو اون فاز آشنایی باشن، چرا که به این راحتی اعتماد نمی کنن. این اعتماد نکردن توی خود رابطه هم دیده میشه. اگه این مدلی نباشه حاضرن خیلی راحت طرف مقابل رو کنار بذارن، چون همیشه با احساس خطر، نگرانی آسیب دیدن دست و پنجه نرم کردن و همیشه اینو یاد گرفتن که خب اگر این خطرناکه کنارش بذارم. اون 3Fی که در موردش صحبت کردیم، فایت این افراد کنترلگری هستش. توی ویدیو اول در مورد کنترلگری صحبت کردیم، اگر ندیدید حتما اونو مشاهده بکنید. کنترلگری اینجا چجوری میشه؟ نگرانی در مورد سلامتی. خب پس تمام مؤلفه های سلامتی رو رعایت کن. ممکنه این فرد بره یه رژیم خیلی عجیب غریب خاص برای خودش پیدا بکنه، مثلا فقط گیاهای آفریقایی بخوره، خودش رو اینجوری داره کنترل میکنه. حالا این کنترلگری توی رابطه هم میتونه وجود داشته باشه. تو که عزیز من هستی، مثلا تو که فرزند منی، تو که همسر من هستی، خب تو هم باید بیای این رژیم رو بگیری، تو هم باید حسابی مراقب خودت باشی، دستاتو بشوری، اینجور غذا بخوری، اون کارا رو انجام بدی. این کنترلگری خیلی میتونه سخت و آسیبزا باشه. همین الان که این رو دارم میگم یه عالم مورد یادم میاد که به خاطر رژیم‌های عجیب غریب رابطه ها واقعا دچار فروپاشی شد. یه مورد دیگه که به رابطه خیلی آسیب میزنه، نه فقط به رابطه بلکه به سلامتی خودمون هم به شدت آسیب میزنه،
این نگرانی هست. و حالا شما فکر بکنید یه نفر بارها و بارها تو زندگیش اینجور به شدت داره نگرانی رو تجربه میکنه، یه مقدار شغلش در معرض ریسک و خطر قرار بگیره، یه کوچولو علائم بیماری داشته باشه، دیگه تا 2 هفته خواب نداره. تمرکز این کلا نگرانی و تمرکز اینجوری هن، متضاد همن. نگران بشیم تمرکز به شدت پایین میاد. حالا نمیتونیم بگیم متمرکز بشیم، اتفاق میتونیم بگیم تو مایندفولنس همین اتفاق میفته دیگه. متمرکز بشیم نگرانیمون یه مقدار کاهش پیدا میکنه. اما خب کلیترش اینه که آرامش داشته باشیم، نگرانی کاهش پیدا میکنه. در واقع میتونیم بگیم یه مجموعه عجیب غریبی میشه دیگه. فرد نگران سلامتیشه، نگران تهدیدهاست، نگران خطرهاست، نگران امنیتشه و همین نگرانی باعث میشه سلامتی و امنیتش آسیب ببینه. خب وقتی ما توی شغلمون نگران باشیم، تمرکز بیاد پایین، بازدهی شغل از بین میره. وقتی توی سلامتیمون نگران باشیم، این نگرانی خودش باعث یک عالمه بیماریایی میشه و حالا ما نگرانیم که مبادا بیمار بشیم و همین نگرانی میاد و ما رو بدتر دچار بیماری و مستعدتر میکنه نسبت به بیماری. و یه مشکل دیگه هم که تو روابط پیش میاد اینه که این تله رو اگر ما داشته باشیم به احتمال زیاد ناقلش هستیم و به نفر بعدی خواهیم داد، خصوصا اگر اون نفر بعدیه فرزندمون باشه و یا یک فرد نزدیک به ما. خب امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. اگر سوالی داشتید، نظری داشتید، در کامنت ها با من در میون بذارید و با من در ارتباط باشید. امیدوارم که همیشه احساس امنیت بکنید، عمیقاً. خدا نگهدارتون.